شب شیرین، شب یلدا، شب شعر و شب لیلا. سلام دوستان، خوش اومدین به بیسکویت. امروز اومدم با آموزش این بیسکویت های یلدایی کام همتون رو شب یلدا شیرین کنم. خب بریم که درستش کنیم. مواد بیسکویت ما هستش، مواد ساده و کم هزینه ای هم هست که شما به راحتی میتونید این بیسکویت رو درست کنید. احتیاج داریم به یک بسته ساق طلایی، مقداری کاکائو ذوب شده، تارت حلوای نصف شده، دانه انار، تریفل نقره‌ای و خلال پسته. اینم مواد بیسکویت ما هست. شب شیرین، شب یلدا، شب شعر و شب لیلا. فال حافظ، بوسه یاره خیام، شوق دیدار. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. رخ معشوقه و بارون، سرخی انار و ناردون. کوچه هامون خالی از غم، خنده پرشه تو خیابون. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. شب شیرین، شب یلدا، شب شعر و شب لیلا. فال حافظ، بوسه یاره خیام، شوق دیدار. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. رخ معشوقه و بارون، سرخی انار و ناردون. کوچه هامون خالی از غم، خنده پرشه تو خیابون. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. شب شیرین، شب یلدا، شب شعر و شب لیلا. فال حافظ، بوسه یاره خیام، شوق دیدار. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک. شما هم مثل من بیسکویتتون رو آماده کنید، به همین روش ادامه میدید. رخ معشوقه و بارون، سرخی انار و ناردون. کوچه هامون خالی از غم، خنده پرشه تو خیابون. یک بیسکویت دیگر رو برمی‌داریم و همین مراحل رو برای اونم انجام. مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. شب شیرین، شب یلدا، شب شعر و شب لیلا. فال حافظ، بوسه یاره خیام، شوق دیدار. شب یلداتون خب بچه‌ها، هممون میدونیم که یک دقیقه بیشتر بودن پیش عزیزامون چقدر با ارزشه. شما دوست دارین شب یلدا پیش کی باشین؟ یا کی پیشتون باشه؟ خوشحال میشم تو کامنت ها برام بنویسید. خالی از غم، خنده پرشه تو خیابون. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. شب یلداتون مبارک، مبارک، مبارک. آی مبارک، آی مبارک، یلداتون مبارک. خب این بیسکویت رو هم به همون صورت آماده کردید.
شب شعر و شب ببینید چه زیبایی هسته. و شما هم انجام خیام شوق دیدار شب خب من همه بیسکویتام رو آماده کردم مبارک مبارک و ببینید که به زیبایی در اومده و اونها رو باید 10 تا 20 دقیقه در فریزر قرار بدید تا خودش رو بگیره شکلات. کوچه هامون خالی از غم خنده پرشه تو خیابون شب یلداتون مبارک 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 های مبارک های مبارک. دوستان اگر از این آموزش خوشتون اومده لایک، کامنت، شیر فراموش نشه و اگر دوست دارین باز با میس فود همراه باشین لطفاً کانال من رو سابسکرایب کنید. شب شیرین شب یلدا شب شعر خب اینم از نتیجه نهایی کار ما. این بیسکویت ها رو شب یلدا آماده کنید و حسابی لذت ببرید. مبارک مبارک مبارک